سلام رفقا، به کانال اسکیپ تیوب خوش اومدید. همونطور که از تصویر مشخص بود تو این ویدیو میخوام در مورد ایرادات یا ارورهای دما تو گوشی سامسونگ باهاتون صحبت کنم و امیدوارم ویدیو مفید باشه و بتونه براتون به قول گفتن این مشکلات رو آسان تر کنه و بتونید مشکلات رو برطرف کنید. خب قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم، خب تصویرم دارید میبینید. اول بریم سراغ ارور دما. همونطور که میدونید وقتی ارور دما توی گوشه سامسونگ مخصوصا سریای A به وجود میاد، سه تا رنگ داره: زرد، نارنجی و قرمز، که توی مثلثی حالا نماد دما رو هم کشیده و حالا رنگ‌های مختلف داره که این بسته به نوع جریان کشی این رنگ میتونه متفاوت باشه. یعنی که قرمز بیشترین حالتی که درصد جریان کشیتون بالاتره یا دمای باتری خیلی بالاتر رفته. بخوایم حالا بگیم تشخیص سی پی یو اینه که وضعیت حاده توی این گوشی، برای همین شارژ کردن رو استوب میکنه یا نگه میداره که نمیذاره گوشی شارژ بشه. خب فقط میمونه نماد زردمون، نارنجی و قرمزش که داره حالت ها رو نشون میده. زرد هم به همین صورته، ولی زرد دو تا موضوع دیگر هم داره. یک، اگر مقاومت انتیسیتون روی بورد قرار نداشته باشه و نتونه شناساییش کنه، مثل پد NFC وایرلس گوشی های سری S، حالا گوشی که توی گوشی های سامسونگ به این شکل، اگه پد NFC یا وایرلستون روی بورد قرار نگیره این ارور ظاهر میشه. حالا عموما هم به شکل زرد رنگ نمایش داده میشه، یا موقع که گوشی روشنه میگه کابل از گوشی خارج کنید، دما خیلی بالاست. و خب یکیش اون میتونه باشه، یکیش میتونه برای مدار تقسیم کننده ولتاژ باشه که تو تصویر دارید میبینید. یعنی یه مشکلی توی مدار یا تو لاین باتری تمپرچر یا حرارت باتری به وجود اومده که این ارور ظاهر شده. خب پس این نکته رو داشته باشید. اگه ارور زرد رنگ بود حتما توجه کنید که پد NFC تون یا وایرلستون به بورد متصل باشه و همچنین ممکنه تو بعضی گوشی هم فینگرپرینت متصل نباشه، چون اونم تو بعضی مدل ها به دلیل اینکه مدار انتیسی داره یا مقاومت انتیسی داره میتونه این اتفاق برای گوشی به وجود بیاد. اگه متصل نباشه احتمالش هست که همچین مشکلی پیش بیاد. و تو پد وایرلس هم همونطور که میدونید یه مقاومت انتیسی قرار داره. حالا اونم باید چک کنید ببینید اون سر جاش هست یا خیر. اگر پد قرار دادیم بازم این ارور بود، حتما به اون پشت پد NFC تونم توجه کنید که اون مقاومت باشه. خب این از این بخشش. میام توی بورد پایین. عموما ایراد توی یک سری از گوشی‌های سامسونگ میتونه این ایراد ارور دما مال بخش بورد پایینتون باشه که یک مدار تقسیم کننده ولتاژ و میرسیم بهش که توضیح بدم به چه صورتی و چجوری میشه ارزیابی کرد اگر تو بورد پایین باشه. خب بریم سراغ تصویر. این گوشی سامسونگ A20 هست. البته اینم بگم این مدار تقسیم کننده توی سری های مختلف میتونه متفاوت باشه. میتونه مقاومت R1 که توی تصویرم دارید میبینید با فلش قرمز نشونش دادن بزرگا، دو تا مقاومت و خازنه. میتونه R1 اون بالای مین بورد باشه، یعنی رو بورد بالا باشه ولی انتیسیمون تو بورد پایین باشه، یا میتونه همشون اصلا بورد بالا باشه. مثلا A11 سامسونگ A11 میتونه قسمت مدار با انگلیسی قاطی میکنم با باتری تمپرچرتون یا حرارت باتریتون میتونه اصلا مدارش تو بالای بورد باشه. باید به اینا دقت کنید. یا میتونه اصلا تو بورد پایین قرار نگرفته باشه. میگم توی A11 مثلا رو خود فلت باتری تو ویدیو قبلی نشون دادم، مثلا روی فلت باتری بود بخش تمپرچرش یا حرارتش. خب ولی خب توی یه سری گوشی‌هایی که به این شکل هست، اینو دارم بهتون میگم که ساده تر اینو تو ذهنتون نگه دارید. کافیه یکی از این مدل ها مثل A20، A50، A51، A70 هم اگه اشتباه نکنم هست، M32، اینا جز گوشی‌هایی هستن که این مشکل دما رو دارن
و این مدار تقسیم کننده ولتاژ، این مدار انتیسی مونم یا بخش بطری تمپرچرمون توی برد پایین قرار داره و میخوایم توی این ویدیو خیلی ساده بگم اگر با همچین مواردی همچین بردای همچین مشکل ارور دمایی به وجود اومد و خواستید برد پایین اول چک کنید، به چه صورتی عمل کنید که اگه همچین شکلی داشت خیلی راحت بتونید به چشم پیداش کنید، بعد با مولتیمتر تست بگیرید و ببینید آیا ایراد داره یا خیر. خب این از کل موضوع، ولی بخش اعظم و مهم برد پایین سوکت شارژتون است که نوع تایپ سیه و خیلی وقتا میتونه سولفات توی انتهای سوکت به وجود بیاد و باید همیشه با زیر لوپ توجه کنید، یا میتونه روی پایه ها روی برد باشه، رو برد پایین و پایه های سوکت شارژتون مجبور بشید که اصلا سوکت شارژ رو وردارید تمیز کنید یا جایگزین کنید اگه اوضاع سوکت شارژتون، کانکتور شارژتون هاد بود باید تعویض بشه. این از این موضوعاتی که گفتم. ولی خب حالا بریم سراغ این که قبل از اینکه بریم مثلا سوکت شارژ هم تعویض کنیم، اگه بردی دیدیم که به چشم یه همچین 3 تا قطعه قرار گرفته بودن که یکیش مقاومت الکتریکه، یکی خازنه، یکی هم مقاومت انتیسیمون هست که اگه به شکلم نگاه کنید یه رنگ خاصی داره، مقاومت انتیسیمون بزرگتره و خازنمون هم که رنگش مشخصه، یه دونه مقاومت الکتریکه. حالا این 3 تا میتونن یا به این شکل به صورت سری پشت سر هم قرار گرفته باشن، یا بالا پایین باشن، یا به صورت ضربدری کنار همدیگه در کل قرار گرفته باشن. تو این مدلایی که تمامشون تو برد پایین قرار دارن. بس اینو تو ذهنتون نگه دارید که اگه یه موقع خواستید رو برد پایین رو چک کنید، این 3 تا قطعه باید کنار هم باشن و این خودش نشون دهنده اینه که احتمال این که این 3 تا قطعه که بغل هم قرار گرفته باشن همون مدار تقسیم کننده ولتاژ یا کنترل کننده دمای باتریمون هستش که البته چیزای دیگه میتونه بهش ربط داشته باشه که حالا در موردش توضیح میدم. پس قبل از اینکه بیایم سوکت تایپ سی مون هم تعویض کنیم، میتونیم اول اون مقاومت‌ها رو تست بگیریم، بعد نسبت به تحلیل و آنالیزی که اونجا میکنیم تصمیم میگیریم که آیا مشکل اون تو سوکت شارژ یا نه توی اون بخش. یه نکته هم هستش، خیلی از دوستان حالا تو ویدیوهای که توی یوتیوب هستش میبینید خیلی هم این 3 تا قطعه رو حذف میکنن که خود گوش ممکنه به مشکل بخوره، یکی اینکه باتریتون باد بکنه، یکی اگه به مشکلی بر بخوره میتونه سی پی یو یه جورایی نتونه تشخیص بده و توی زمانهایی میاد شارژ رو کند میکنه، توی زمانهایی سریع میکنه و حالا نسبت به این فعل، به این حرکت و پردازشی که انجام میده میتونه تاثیر روی باتری بذاره. پس نکته‌ای که هست حتما تعویض کنید از بردهای اوراقی. حالا بهتونم تو آخر ویدیو بهتون میگم که به چه شکلی میتونه از برد مین برد یا برد اصلیتون هم پیدا کنید. فقط باید سایزشو ببینید که اندازه هستند و با مولتیمتر هم میتونید اوهمشو بگیرید بعد جابجا کنید، چون میتونه همه بخش های مدارهایی که دارن حرارت برد کنترل میکنن میتونن متفاوت باشه اوهمشون و برای همین باید قبلش حتما یه تستایی رو در موردشون بگیرید. خب این کل موضوع اینجا بود. بریم روی مدار شکل سمت چپمون که یه توضیح خیلی مختصر در مورد مدار تقسیم کننده ولتاژ. توی این مدار خیلی ساده، یعنی ساده ترین نوع مدار کنترل دماست که 2 تا مقاومت قرار گرفته که هر 2 مقاومت هم 1 اوم خاص دارن، یعنی R1 مون 100 کیلو اوم، مقاومت R2 مون هم 100 کیلو اوم و به این شکل باشه و همطور میبینید از سمت بالا VDD 1.8 AP مون بهش متصل شده به R1. توی تصویر سمت راستم اگه مقاومت کوچیکه رو ببینید اونجا نوشتم VDD 1.8. حتی مدار چاپیمون هم قشنگ مشخصه که اومده به اون سمت خورده و از سمت چپش خورده به خازن سمت چپش مشخص از رو مدار چاپی رفته به زمین، ولی از سمت راستش دوباره یه لاین باز شده اومده خورده به مدار انتیسیمون که مدار انتیسیمون هم سمت راستش دوباره به زمین راه داره. پس اینو توجه کنید ببینید شکلش به چه صورت. اگه همچین 3 تا قطعه رو که دیدید میتونید زیر لوپ خیلی قشنگ و راحت
متوجه بشید که R1تون از یه سمت به 1.8 متصله، از یک سمت دیگه به خازن و مقاومت NTC تون متصله و خازن و مقاومت NTC تون هم یک سمتش به زمین وصل شده. اینا دارم میگم که خیلی راحت بتونید اگر هر برد دیگه یعنی اومده از این مدار استفاده شده بود راحت بتونید استفاده کنید. البته تو گوشی‌های چینی که کلاً شکل مدار دمای متفاوته یا همین بخش مداری که داره دمای باتری کنترل میکنه متفاوته اون جای خودش. این برای گوشی سامسونگ که توی سریا به این شکل استفاده شده و تو مدلایی که به این شکل خیلی راحت‌تر میتونید دیگه بعد از این از روی چشمی هم حدودی پیداش کنید و با تست مولتیمتر به نتیجه برسید که آیا اینجا مشکل دارید یا توی کانکتور شارژت. خب پس 1.8 میاد وصل شده به سمت بالای R1 و به دلیل اینکه دوتا مقاومت هم قرار داره اینجا ولتاژ میشکنه به نصف میرسه و حدوداً اگر گوشی در حال شارژ باشه بیاید تست ولتاژ رو با مولتیمتر بگید بس سمت بالای R1 مقاومت اولیتون باید 1.8 بده و سمت وسطش از روی خازن مثلا به طور مثال میتونید راحت تر تست بگید روی خازن یه سمتش که به زمین صفره به سمتی که به سمت مقاومت قرار میگیره باید به شما بین 6 دهم تا 9 دهم ولت یک ولتاژ رو نشون بده. پس بین 6 دهم تا 9 دهم ولت و همطور هم که میبینید یه دونه مسیر خروجی داره به نام وی اوت که باتری اندرسکور THM یا همون باتری تمپرچر بهش گفته میشه، حرارت باتری رو داره کنترل میکنه. خب این توی گوشی A20 که بغل اونجا پیناشون رو نوشتم دمای باتریمون پین 11 است، ولتاژ 1.8 مونم پین 33 هستش. خب این از این بره کنار، بریم تو سراغ تست دیودمون. تست دیودمون اگر گوشی این باید تو تست دیود کابل شارژ جدا باشه، باتری هم متصل نباشه ولی برد بالا از طریق فلت به برد پایین متصل باشه. تو این حالت روی 1.8 تون باید تست دیود 200 تا 300 باشه و سمت خازن یا همون مقاومت NTC تون رو هر کدومش هم بخواید تست بگیرید حدودی بین 550 تا 650 تست دیودش هستش که میتونید بگیرید ولی باید دوتا برد به هم متصل باشن و شارژ هم در سوکت کابل شارژ هم خارج کرده باشین، باتری هم متصل نباشه که بهتر بتونید جواب بگیرید. خب تا اینجا هم متوجه ولتاژ شدید به چه صورتیه و هم تست دیودش. اومشون هم حدوداً بین 60 تا 85 کیلو اوم رو نشون میده در شرایطی که دوباره کابل شارژ متصل نیست و باتری هم متصل نباشه، فقط فلت رو به هم برد بالا رو به پایین متصل کرده باشه. یه همچین اومی رو میگیرید بین R1 و مقاومت NTC تون یه چیزی بین 60 تا 85 کیلو اومه، چون روی مدار قرار گرفته اوم اصلی رو نشون نمیده. خب پس اینم تا اینجا هم این حالا تست گفتنی اومم متوجه شدید به چه صورتیه. این کل موضوعش بود و مدار خیلی ساده است و شکلم نشون دادم که از این تو ذهنتون قرار میگیره. اگه بردی اومد ابتدا همونجور به صورت چشمی هم بتونید زیر لوپ نگاه کنید، 3 تا مقاومت خازن و مقاومت NTC قرار گرفته باشه. حالا اگه بردش هم داشته باشید نگاه کنید اون شکل و ظاهرش دیگه تو ذهنتون باقی میمونه. البته این مقاومت NTC خیلی شبیه سلف هست که کافیه که اگه تو یه جای دیدید و شک کردید بهش با تست بوق دو طرف رو تست بگیرید که اگه بوق بزنه مولتیمترتون احتمالاً سلفه ولی اگه بوق نزنه احتمال زیاد مقاومت حرارتیتون هست. خب این تا اینجا سعی کردم همه مدل و همه جهاتشو بهتون بگم که قشنگ تو ذهنتون میمونه و راحت تر هم بتونید پیداش کنید. حالا اینجا میمونه 3 تا ایراد. میخوایم 3 تا ایراد با هم دیگه حدودی متوجه بشیم که چه اتفاقاتی واسه این مدار به وجود میاد، چه مشکلاتی میتونه داشته باشه. یک، اگه به طور مثال مقاومت NTC مون توی برد
با ارتباطش با R1 قطع بشه. درست؟ اگه قطع بشه خب پس حدوداً ولتاژی حدوداً 1.8 ولت 1.7 ولت میگیریم. پس اگه روی خازن تست کنید، حالا اگه این شکلی بود یا مابین متوجه بشید اون اگه اون سمت 1.8 بس این ورش رو تست میگیرید، اگه دوباره نزدیک به 1.8 بود متوجه میشید هر اتفاق افتاده واسه مقاومت انتیسیتون به وجود اومده، از مدار جدا شده که داره ولتاژ رو بالاتر نشون میده. پس میرید سراغ تعویض یا چک کردن مقاومت انتیسیتون اگه ولتاژ بالاتر بود. اومد و تست گرفتید دیدید اینور 1.8 ولی میگم 1.8 اومدید دوباره حالا سر خازن یا انتیسیتون تست ولتاژ گرفتید ولی میبینید این سری صفره، هیچ نوع ولتاژی نشون نمیده. یا میتونه روی بخوایم اینجوری بگم اگه صفر بود حتما سمت بالا رو هم چک کنید مقاومت R1 تونو که آیا 1.8 تون به مقاومت رسیده یا خیر، که اگه به اون مقاومت نرسه خب احتمال این که دارید شما رو مقاومت R2 یا انتیسی تون یا خازن تست میگیرید ولتاژ صفر میگیرید، پس ایراد میتونه تو بخش R1 تون باشه، یعنی مقاومت حالا یا مقاومت به مشکل خورده کنده شده یا حذف شده یا اینکه اصلا ولتاژ 1.8 تون مسیرش لاینش قطع شده که به R1 تون نمیرسه. پس تست میکنید R1 رو اگه نباشه جایگزین میکنید، یه مقاومت 100 کیلو اومی پیدا میکنید و جایگزین میکنید. اگه هم ولتاژ 1.8 نداشته باشه سر R1 که حتما باید از یک مسیر دیگه 1.8 رو جامپر بزنید با سیم و وصلش کنید به R1 تا مشکل این مدارتون برطرف بشه. این بس دوتا شد. یا اگه صفر بود، اگه ولتاژتون روی انتیسی روی R2 یا خازن صفر بود R1 مشکل داره، و اگه ولتاژتون بالا بود نزدیک به خود 1.8 بود مقاومت R2 تون مشکل داره. میمونه یکی دیگه، اونم میتونه حالا یه چیزی بین 0 تا 1 یا 0.2 ولت بهتون نشون بده روی مولتیمتر، حالا بازی کنه تو این حد باشه که این احتمال هم وجود داره که مشکل توی خازنتون باشه. حالا خازنتون یا اتصال کوتاه کرده یا اینکه نشتی داره، چون در حالت شارژ بار روش میاد میتونه تاثیر بذاره و نشتیشو نشون بده به اون شکل که اگه اتصالی باشه نزدیک به صفره، ولی اگه نشتی داشته باشه میتونه این عدد بازی کنه ولی پایین تره، کمتر از 0.6 ولته. پس اینا رو در نظر میگیریم. اگه همه اینا رو هم تست کردید این مدار مشکلی نداشت، یعنی حالا تست دیودش رو که گفتم این ولتاژ هم داره ولی ارور دما رو میگه، یک حتما به قول گفتنی کابل فلتتون رو چک کنید. دو، سوکت شارژتون میتونه مشکل داشته باشه. و یه نکته دیگه هم هست که یادم رفته بود، اگه 1.8 تون روی برد پایین کامل قطع شده باشه اگه گوشی روشن کنید احتمالا گوشیتون نو سرویس میشه، چون خیلی از بردای سامسونگ RFS یا سویچ RF تون تو طبقه پایین قرار داره که همطور که تو تصویر دارید میبینید درست سمت چپ و راست جک هدفونمون دو تا آیسی سیاه دارید میبینید و چند تا آنتن هم هست که اونا مربوط میشن به RFS یا سویچ RF مون که اگه 1.8 از روبرد پایین قطع بشه این به گوشیتون نو سرویسه، میتونه یکی از دلایلش این باشه که 1.8 تون قطع شده. این کل نکاتش بود. و اگه اون دوتا خازنی هم که دوتا دیودی هم که درست بالای A205F بالای سوکت شارژ نوشته شده R04 درست کنارش بالاش دوتا دیود هست، اگه اون دوتا دیود هم به مشکل بخورن یا توی سوکت شارژتون آب خوردگی باشه میتونه گوشیتون ارور آب خوردگی یا کثیفی داخل سوکت شارژ رو بهتون نمایش بده که اون دوتا رو هم قبلا ویدیوشو ساختم. میتونید به طور مثال از LCD شکسته آیفون 6 S و 8 و بقیه مدل هایی که حالا شکستن و استفاده نمیشن میتونید اون دیودها رو بردارید و جایگزین کنید، فقط جهتش رو حتما دقت کنید. این کل این موضوع بود، امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. البته بریم کاملش کنم توی نقشه هم بهتون توضیح بدم این سری مسائل.
خب این گوشی لاجیک بورد گوشی آیفون سامسونگ A20 مون هست. این هم که سوکت کانکتور فلت مین بالامون به پایین هستش که همونطور که گفتم پین 11 مال دمای باتری مونه، پین 33 مون 1.8 مونه که اگه نقشه داشته باشید خیلی راحت تر میتونید پیدا کنید. و 1.8 میگم اگه از این مسیر از برد بالا قطع شد ولی این ولتاژ به سمت پایین نیاد، چون روی برد A20 RFS داریم یا سویچ RF داریم، میتونه گوشیتون نو سرویس بشه. ولی اگه حالا ولتاژ باشه و سمت 1.8 تون باشه ولی سمت R1 تون یا کنید اینجا، اگه سمت R1 تون صفر باشه احتمالا خود R1 به مشکل خورده، بس به اینم دقت کنید. ولی اگه سمت دیگه R1 تون 1.8 نباشه احتمالا از بالا قطع شده، یا حالا فلتتونه یا کانکتورتون یا توی مسیر قطعی داره که روی برد که این ولتاژ نمیرسه به برد پایین. و یکی از ایراداتش میتونه نداشتن سیگنال یا نو سرویس یا اون دایره باشه که توی گوشیتون به وجود میاد. بس به اینم دقت کنید. سعی کردم این نکاتم بهتون بگم. بریم روی گوشی. خب بس اینجا متوجه شدین 1.8 از اینجا میره میخوره به اون مقاومت R1، بعد میره تو مدار تقسیم کننده ولتاژمون که میخوره ولتاژ در از ولتاژ اوتمون یا ولتاژ خروجیمون میشه مسیر دمای باتریمون که پین 11 است، از این ور برمیگرده و میاد توی سی پی یو. قبلا هم یه ویدیو در مورد هنگ روی لوگو بهتون توضیح دادم. این نکته رو خواستم بهتون بگم که خیلی بهتون کمک میکنه توی حال گوشی‌ها که نقشه دارید. چیپست‌های سامسونگ عموما بخش‌ها رو میان تقسیم بندی میکنن. یکی از این تقسیم بندی ها توی اون هنگ روی لوگو هم که یادم رفت براتون توضیح بدم اینی که ممکنه چند تا پروتکل روی یک میکروکنترلر باشن. بس دلیل اصلی که تو اون ویدیو بهتون گفتم پروتکل I2C IFPMIC رو پیدا کنید و روی سی پی یو برید و نزدیکترین پروتکل ها رو بهش نگاه کنید، دلیلش این بود که اگه تو چند تا مدل انجام بدید متوجه میشید که وقتی یه پینی روی سی پی یو دارید چک میکنید، اون مدار کنترل کننده یا میتونیم بگیم بخش هایی که با هم ارتباط نزدیکتری دارن روی برد تقسیم شدن و توی قسمتی قرار گرفتن. مثل همین باتری تمپرچر یا دمای باتریمون که اگه من بیام روی K3 روی پین K3 که بنویسه باتری تمپرچر، اگه یک مقدار عقب بیارم داره نشون میده توی این گوشی ما یه دونه دوباره همون مدار تقسیم کننده ولتاژ داریم که دمای سی پی یو رو داره کنترل میکنه، یه دونه هم دمای RF یا ترانسیورمون رو داره توی این گوشی کنترل میکنه. و توی هر مدل شما میتونید راحت برید پیدا کنید که اگه نقشه باشه متوجه میشید اون مدل گوشی سامسونگتون چند تا مدار کنترلی دما داره. حالا یکیش برای RF، یکیش برای باتری، یکیش برای سی پی یو. و این تقسیم شدن ها خودش بهتون کمک میکنه که اینا با هم چه ربطی دارن و چرا اینجا. خیلی تو بعضی تجزیه و تحلیل خیلی راحت تر بهتون کمک میکنه و تو بعضی ایرادات هم مثل ایراد هنگ روی لوگوی سامسونگ میتونه به اون شکل بهتون کمک کنه. ویدیو طولانی شد، سعی کردم تمام موارد رو بهتون توضیح بدم که راحت تر بتونید درکش کنید. اگه تازه کار هستید حداقل بتونید راحت تر پیداش کنید و این مشکلات رو برطرف کنید. هدف کمک و انتشار این ویدیو هاست برای شما دوستان تازه کار. 4 ساله دارم این کار رو میکنم و غیر از این هم نبوده. خیلی از دوستان گله میکنم بابت تایم ویدیو، ولی واقعا حالا سعی کردم که تو حاشیه نباشم و بیشتر مطلب موضوع رو بگم که ویدیو هم کاملتر باشه تا بتونید از این ویدیو استفاده کنید. منتظر نظرات و انتقادات و پیشنهاداتتون هستم. امیدوارم این ویدیو هم به دردتون خورده باشه. لایک و کامنت و شیر یادتون نره، انرژی میده که ویدیو هامون سریعتر آماده کنم. قربان شما، خدا حافظ.